پدر و مادر عیسی از چنین سخنان درباره کودک حیران شدند. شمعون به آنها دعای نیک داده به مریم مادر عیسی گفت: این کودک باعث یا افتادن یا برخاستن بسیاری از اسرائیلیان تعیین شده است. او علامت از خدا می شود که بر ضد او سخن خواهند گفت، تا که فکرهای دل بسیاری ها آشکار شود. غم همچون شمشیر دل تو را نیز پاره می کند. در معبد خدا حنا نام پیغمبر زنی بود که پدرش فنوئیل نام داشت. او از قبیله آشر بود. حنا خیلی پیر شده بود. وی بعد از به شوهر برآمدن همگی 7 سال با همسرش زندگی کرده بود. این زنی 84 ساله که بیوه مانده بود هیچ وقت از معبد خدا نمی رفت و شب و روز با دعا و روزه خدمت و عبادت می کرد. وی نیز خودی همان لحظه پیش آمد و خدا را شکرگویان به همه آنهایی که انتظار آزاد شدن اورشلیم بودند درباره این کودک گپ زد.